بارو بندیلتو جمع کن و هر چی زودتر از خونم برو بیرون. شوهر خاله لطفاً حرفای منم بشنوین. من هیچ تقصیری نداشتم. اون بابا کافیه. بیشتر از این نمیخوام حرف بزنم. تصمیم گرفته شده. لطفاً مامان من درکتون نمی کنم. به جای اینکه از من دفاع کنین و بگین من بیگناهم دارین چمدونتون رو میبندین و میرین. حضرت همه بیگناه دفاع میکنن. تو که قشنگ معلومه چقدر مقصری. حالام گفتم بریم یعنی بریم. اما چطور میتونیم بریم؟ شوهر خاله گفت و شما حرفشو قبول کردین؟ من از خودم غرور دارم خورم. به خاطر این کارت منو سرفکنده و خجالت زدم کردی. آبرو برام نذاشتی. خیلی نمک نشناسی. خیلی بی غیرتی.